از چهره های تازه کار دستگاه دیپلماسی افغانستان امروز به یکی از جنجالی ترین چهره ها مبدل شده است. صبغت احمدی سخنگوی وزارت امور خارجه در پی یک توییت روز یکشنبه از سمت سخنگوی این وزارت برکنار شد و امروز برخلاف حکم رئیس جمهور غنی آقای احمدی به دفترش حضور یافت و به کارش ادامه داد. یک سخنگوی چه گفته و با بی جدیت برخورد شوه، ما فکر میکنم بسیار کوچکتر از آن است که ریاست جمهوری سر از او تصمیم میگیره. توجه بکنید که یک وزارت خارجه دارید، ما مسئله خارجی یک حکومت و نظام وزارت خارجهش میباشه. آقای عبدالله شریک قدرت رئیس جمهور غنی با نشر اعلامیه از موقف آقای صبغت احمدی دفاع کرده است و ای گفته که احمدی در حمایت از روند صلح موقف وزارت خارجه را بیان کرده، موقفی که از دید ارک اظهارات غیر مسئولانه بود. اما احمدی به یک اعلامیه سپیدار از حکم رئیس جمهور سرکشی کرد. بس آقای احمدی بر محل است بر اساس پیشنهاد وزارت امور خارجه حکومت افغانستان کسی دیگه را به حیث سرپرست دفتر سخنگوی تعیین کرده و این اقدام هیچ اقدام سیاسی هم نیست، نه اقدام است مربوط به انتخابات. رئیس جمهور غنی در همان حکم برکناری آقای میرویس ناب سفیر پیشین کابل در ترکمنستان را به حیث معین همکاری های اقتصادی وزارت امور خارجه و سرپرست دفتر سخنگوی این وزارت مقرر کرده است. به گفته برخی منابع امروز آقای ناب به دفتر صبغت احمدی در وزارت خارجه نیز رفته، اما سرپرستی ریاست سخنگویی را به دست نیاورده است. پس از آن که حکومت وحدت ملی شکل گرفت، کابینه هم میان دو رهبر حکومت تقسیم شد و وزارت خارجه سهم آقای عبدالله در این تقسیمات بود. شاید از این روز که حکم برکناری سخنگوی وزارت خارجه از سوی رئیس جمهور غنی متوقف شده و همین اکنون هم سخنگوی این وزارت مصروف کار است.